بهترین منبع شناسایی ایردراپ های ارزشمند، سوالی که این روزها از من خیلی پرسیده میشه. درود دوستان، یاشار هستم و شما چنل آرتمیاش تریدر رو دارید می‌بینید. دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس، به دنیای شگفت انگیز کریپتوکارنسی و فارکس خوش آمدید. خب مدتی است که خیلی از دوستان از من میپرسن که ایردراپ های خیلی معتبر رو از کجا میشه پیدا کرد و چطور میشه فهمید که معتبر هستند و سوالاتی از این قبیل خیلی از من پرسیده میشه. خب دوستان، من توی ویدیویی که قبلا توی پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال قرار دادم در مورد ایردراپ ها، ICO ها صحبت شد و اونجا در مورد اهداف ایردراپ ها و اینکه اصلا مفهوم ایردراپ به چه معنی است و به چه هدفی در واقع پایه‌گذاری شدن و چه اهدافی رو دنبال میکنند رو کاملا به صورت مفصل در موردش صحبت کردم. لینکش رو این بالا قرار میدم، حتما اطلاعات خیلی مفیدی رو میتونه به شما منتقل بکنه. اما به صورت خیلی خلاصه به شما بگم، این ایردراپ ها کلا هدفشون اینه که جامعه آماری خیلی بزرگی رو بر خودشون به وجود بیارن، به این هدف که اون محصول و اون ارزی رو که قرار لانچ بکنن براش هولدرهای بیشتری در واقع جمع بشه که راحت‌تر بتونن بفروشن و نهایتاً خب مشخصه دیگه، هر ارزی که قرار لانچ بشه، هر چه هولدر بیشتری داشته باشه، 100% ارزشمندتر، مورد اعتمادتر و موفق‌تر خواهد بود و از طریق این ایردراپ ها میتونن سرمایه اولیه‌ای رو برای لانچ کردن اون ارز، در واقع سرمایه‌ای که لازم دارن این پروژه رو بیارن بالا، در واقع کسب درآمد میکنن از طریق این ایردراپ ها و تسک هایی که در واقع میذارن، از طریق خب حالا تبلیغاتی که قرار میدن، فعالیتی که داخل یوتیوب قرار میدن. خب خودتون میدیدید دیگه، همستر و تپ سواب چه سرمایه خیلی خوبی رو دارن در واقع میسازن توی بحث یوتیوب. اما این نکته رو باید به شما بگم که هیچ قاعده، قانون، کنترلی روی این ایردراپ ها وجود نداره که بگیم مثلا یک سازمانی هست اینا رو کنترل میکنه، اینکه مثلا اسکم و کلاهبردار نباشن. و این نکته رو بهتون بگم، خیلی از چنل ها داخل همین یوتیوب و خیلی از چنل های زردی که داخل این اینستاگرام هست، یه سری اطلاعات اشتباهی رو در اختیار مردم قرار میدن و یک سری رویا فروشیایی رو قرار میدن. اصلا چنل هایی وجود داره داخل همین یوتیوب که اصلا قبلا هیچ صحبتی از ارز دیجیتال نشده، فقط به این علت که ترند شدن دارن در این مورد صحبت میکنن و یه سری مطالب کپی دارن در اختیار شما قرار میدن. این نکته رو باید به شما بگم دوستان، ایردراپ قرار نیست زندگی شما رو عوض بکنه و ما روش‌های سرمایه‌گذاری بسیار ارزشمندتری در دنیای کریپتوکارنسی وجود داره که شما میتونید در اونجا سرمایه‌گذاری بکنید و به سودهای خیلی خوب و معقولی برسید. نه اینکه بگم ایردراپ اصلا بی ارزش و اسکم هستش. این نکته رو میخوام بهتون بگم چون که شناسایی ایردراپ معتبر از ایردراپ غیر معتبر بسیار بسیار سخت و پیچیده هستش و شما در واقع با صرف زمان در یک پروژه‌ای احتمال داره یه مقدار ارز در اختیار شما قرار بگیره، ممکنه سرخورده بشید، چرا که بعد یه مدتی ممکن اصلا اون ارز لانچ نشه، فقط هدفش سوء استفاده کردن از شما بوده، چرا که شما رو وارد این محیط کرده، جامعه آماری خیلی بزرگی برای خودش ساخته و از تبلیغاتی که روی اون در واقع اپش یا یوتیوبش گرفته یک سرمایه خیلی بزرگی رو رقم زده و اصلا رفته خدا حافظ و هیچ چیزی اتفاق نیفتاده و هیچ چیزی گیر شما نخواهد آمد. بنابراین ایردراپ ها چیزی نیست که بخوایم بگیم که 100% به پول تبدیل خواهد شد. دقیقاً میتونم بهتون بگم 50-50 هستش. تنها راه شناسایی ایردراپ های درست اینه که ببینیم پارتنراش کیا هستن، چه شرکت هایی پشتش هستن، چه اهدافی دارن، آیا واقعا اومدن یک کار جدیدی انجام بدن یا اینکه نه فقط دارن از ما سوء استفاده میکنن به عنوان یک منبع تبلیغاتی که بتونن سرمایه عظیمی رو از طریق تبلیغات به دست بیارن. بنابراین ایردراپ های مختلفی که معرفی میشه توسط چنل های مختلف، فقط به این دید به این پروژه ها نگاه بکنید که احتمال داره به پول تبدیل بشه و اینکه حتما بخواد به پول تبدیل بشه اصلا هیچ گونه تضمینی وجود نداره و اینکه یه نفر میاد یک پروژه ای رو با آب تاب توضیح میده براتون، میگه که آقا این پروژه دیگه خیلی خفنه، این پروژه این امتیاز داره، این پروژه امتیاز داره، مطمئن باشید که هیچ تضمینی وجود نداره. پروژه های خیلی قوی بودن که
با چه دبدبه کبکبه‌ای اومدن بالا و نهایتا اصلا اسکم بوده، اصلا لانچ نشدن و با یه سری بهانه‌های عجیب و غریبی که میارن کلا فقط از شما سوء استفاده میکنن و از وقت شما در واقع بهره میبرن به نفع خودشون. پس مواظب باشید تو چنل هایی هم که دارید ایردراپ ها رو میبینید و معرفی میشه براتون توجه بکنید که اصلا این چنل اصلا در مورد ارز دیجیتال تا حالا یک کلمه صحبت کرده یا نه، فقط از یه تاریخ خاصی قبلا در مورد آشپزی صحبت کرده، بعد اومده در مورد کریپتوکارنسی صحبت کرده. حواستون به این قضیه باشه و توجه بکنید به این نکته. اما منابع زیادی وجود داره برای اینکه ما ایردراپ ها رو بتونیم توش شناسایی بکنیم. ما قبلا خود سایت کوین مارکت کپ که در واقع یک سایت مرجع در دنیای کریپتوکارنسی هستش و انواع ارزها رو اونجا شما میتونید ببینید و اطلاعات کافی در موردش کسب بکنید، من آموزشش رو این بالا قرار دادم. یه سایت مرجعی است که در مورد اطلاعات لازم در مورد ارزهایی که قرار شما بخرید و همچنین صرافی‌هایی که وجود داره، متمرکز و غیر متمرکز، اطلاعاتی در موردش توش قرار دادم، رنگ‌هاشون، حجم معاملاتشون و اطلاعات خیلی مفیدی توش هست، هم در مورد ارزها هم در مورد صرافی‌ها که من آموزشش رو به صورت کامل و جامع قرار دادم و هر آنچه که شما لازمه از این در واقع سایت بدونید اینجا قرار دادم. و این سایت جزء یکی از سایت هایی است که در مورد آی سی ها صحبت میکنه و آی سی هایی که قرار بیاد بالا رو اونجا میتونید شما پیدا بکنید. اما سایت های تخصصی تر که فقط در مورد ایردراپ صحبت میشه و مکمل این سایت خواهد بود بسیار زیاده. اخیراً ایلان ماسک دیگه همتون میشناسید دیگه، در واقع صاحب پلتفرم ایکس که اخیراً خریداریش کرده و خب پولدارترین آدم کره زمین هستش، اومد یک توییتی زد میک مانی و یه علامت سوال قرار داد و آدرس یه سایت رو قرار داد به نام airdrop.io. بریم با هم دیگه این سایت رو مورد بررسی قرار بدیم، ببینیم که این سایت به چه صورت ایردراپ ها رو معرفی میکنه و به چه صورت میشه ایردراپ ها رو دید، هرچند که یک سایت تکمیلی دیگه هم هست به نام ایردراپ آلرت که اینا جزء سایت های در واقع خیلی ترندی هستن، سایت هایی هستن که همه میشناسنشون و ایردراپ های زیادی رو توش معرفی میکنه. اما به این معنی نیست که هر ایردراپی که داخل این سایت ها هست شما میتونید ازش کسب درآمد بکنید یا اینکه 100% لانچ خواهد شد. بریم با هم دیگه یه سری به این سایت ها بزنیم که به چه صورت هستش. خب دوستان عزیزم، اولین سایتی که خود آقای ایلان ماسک هم در موردش صحبت کرده airdrops.io هستش که لینکشو من در قسمت توضیحات براتون قرار میدم. قبل اینکه بریم این سایت مورد بررسی قرار بدیم، شاید خیلیاتون ندونید که ایردراپ انواع مختلف داره. شما فقط یه نوعشو احتمالاً در موردش آشنایی دارید که مثلا میرید یه سری تسکا رو انجام میدید، حالا 4 تا پلتفرم سوشال میدیا مثل ایکس و تلگرام و اینستاگرام و دیسکورد و عضو میشید و بعد یه سری کیف پولتون رو وصل میکنید و بعد ایردراپ میشه. حالا ممکنه توش تپ تو ارن استایل داشته باشه، حالت بازی داشته باشه، فارم هم داشته باشه. اوکی، یعنی تسک به اضافه بازی مثل همستر و تپ سواب و ایردراپ هایی که اخیرا معرفی شده. اوکی، اما خیلی از ایردراپ ها علاوه بر این که شما یه سری در واقع شما با اون کارها کالکت پوینت میکنید، میایید جمع آوری میکنید پوینت ها رو با توجه به تسک هایی که انجام میدید. حالا اون تسک ها مثل وصل شدن به اون پلتفرم ها هست یا یه سری بازی های ساده مثل تپ تو ارن هست یا حالت فارمینگ داره. اوکی، یعنی کالکت پوینتن، یعنی یک نوع ایردراپ های کالکت پوینتی هستن. اوکی، یه سری از ایردراپ ها میک سواپن. یعنی چی؟ یعنی شما اون ایردراپ رو موقعی دریافت میکنید که برید تو صرافی غیر متمرکزی که اعلام میشه یک ارزی رو تبدیل به یه ارز دیگه بکنید. حالا اون ارز رو مد نظر خودشونه دیگه، یه مقدار از اون ارز سواپ بکنید. خیلی از دوستان شاید ندونن سواپ چیه. سواپ در واقع اصطلاحی است که در صرافی‌های غیر متمرکز ازش استفاده میشه، یعنی مبادله کردن یک ارز با یک ارز دیگه به صورت غیر متمرکز. اوکی، دوستانی که در این مورد بیشتر میخوان اطلاع پیدا بکنن حتما توی پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال حالا من ویدیوی مربوط به این سواپ و انواع صرافی‌ها اونجا قرار میدم، حتما اونو در واقع ببینید، خیلی میتونه براتون مفید باشه. پس یک نوع میک سواپه، پس بنابراین شما اینجا باید سرمایه‌ای هزینه بکنی. اوکی، میک سواپ ها
در واقع حتما باید هزینه داشته باشید. بدون اینکه یک هزینه داشته باشید به شما هیچ ایردراپی تعلق نمیگیره. یک نوع دیگه از ایردراپ ها استیک اور تریدند. یعنی چی؟ یعنی شما بایستی ارز مورد نظر رو یا بخری یه مقدار یا استیک بکنی. استیکینگ هم یک نوع سرمایه گذاری در دنیای ارز دیجیتال هستش. اونجا هم یک ویدیو من داخل پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال قرار دادم، در مورد استیکینگ توضیح دادم. استیکینگ یعنی اینو میمونه تو ایران شما یه پولی رو ببرید داخل بانک یه سودی بگیرید. داخل دنیای ارز دیجیتال هم همچی فضایی توی کیف پول‌ها و صرافی‌ها هست. یعنی شما یه مقدار یه ارزی رو می‌خرید، داخل همون صرافی استیک می‌کنید و اون صرافی سالیانه به شما سودی پرداخت می‌کنه. این استیکی هم داستانش همینه. پس ما میک سوآپ داریم، استیک اور ترید داریم و یا کالکت پوینت داریم. اینجا ما سه نوع در واقع ایردراپ رو داریم میبینیم. این در واقع سایت شما یه قسمت لیتست ایردراپ دارید، یعنی آخرین ایردراپ هایی که اومدن. هات ایردراپ داریم، پتانسیال ایردراپ داریم. هات پوینت ایردراپ ها یعنی ایردراپ هایی که خب حالا خیلی طرفدار زیاده، خیلی در موردش صحبت میشه. ایردراپ های پتانسیال یعنی که اونایی که پتانسیل خیلی خوبی دارن. حالا این بالا هم به صورت رندوم بعضی از اینا رو نشون میده. ما الان توی لیتست ایردراپ هستیم و ایردراپ هایی رو دارید میبینید. بعضیاشون کنارشون کانفرم داره، یعنی که ایردراپ هایی هستن که ارزشمندتر هستن نسبت به بقیه. قسمت هات ایردراپ هم بریم به همین صورت هستش، ببینید کامل مشخصه. اینجا میتونید شما شبکه‌ش رو عوض بکنید که آقا مثلا تو کدوم شبکه هستش این ایردراپ ها. بازم خیلیاتون ممکنه بگید آقا شبکه چیه؟ میگم اینا همه مستلزم اینه که شما اطلاعاتی در مورد دنیای ارز دیجیتال داشته باشید و پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال خیلی به شما میتونه کمک بکنه و در مورد همه اینا ما صحبت داشتیم. خب نوع چهارمش هم اینجا گفته در مورد سپلای لیکویدیتی هست. نوع پنجم بریج هستش. سپلای لیکویدیتی بخوام خیلی به زبان ساده براتون توضیح بدم به این صورت هست که مثلا فرض کنید، میخوام به این صورت نیست ولی میخوام مثال توی دنیای واقعی رو بزنیم. مثلا یه مغازه هست، یه مغازه مثلا میخواد در واقع فروش حالا هر چیزی، شما با یه سرمایه بذاری جنسای اونجا رو مثلا بیاید ساپورت بکنید، بخرید که اون فروشنده بتونه بفروشه. اوکی، این سپلای لیکویدیتی همینجوریه. مثلا یک استخر نقدینگی هست یا یک صرافی هست، باید شما ارزهای اون صرافی رو ساپورت بکنی با توجه به میزان پولی که داری. حالا با توجه به چون اومدی سپلای لیکویدیتی اونجا رو بهش پول دادی، توی هزینه‌های تراکنش با اونا شریک میشی. اوکی، پس سپلای لیکویدیتی هم اینجا داریم. این بریجا داستانش اینه که یه سری سازوکار هستن که پل زده میشه بین شبکه‌های مختلف. اوکی، شما باید از این بریج استفاده بکنید. این مقدار حالا پیچیده هستش برای دوستانی که آشنایی کمی دارن تو این دنیا. مثلا همین بلاست در واقع یه بریج اتریوم هستش به شبکه‌های دیگه. خب میدونید که ارزهایی که توی یه شبکه هستند، من توی باز پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال در این مورد توضیح دادم. ارزهایی که روی یه شبکه هستن فقط داخل همون شبکه میتونن جابجا بشن. مثلا یک ارزی مثل شیبا که مثلا روی پلتفرم اتریوم هست، هیچ وقت تو پلتفرم سولانا نمیشه جابجاش کرد. بعضی از این سازوکارها اومدن بریج ایجاد کردن که بشه توی شبکه‌های مختلف این ارزها رو جابجا کرد. این هم گفته که بلاست هم گفته شما بیا یه بریج انجام بده، من برای شما بعداً ایردراپ انجام میدم. بس اینم از نوع بریج اتریوم، یعنی از نوع بریج هستن دیگه، بهشون میگن بریج. پس ما 5 نوع اومدیم ایردراپ معرفی کردیم و هر کدومشون باعثی کارهای خاص خودشو انجام بدیم. برای اینکه سرمایه‌ای، من خودم هیچ وقت پیشنهاد نمیدم اینایی که واقعا مخصوصا اونایی که تازه کار هستن این ایردراپ هایی که حالت اینه که سرمایه باید بذارید رو، چون واقعا مشخص نیست چقدر قراره به شما پرداخت بکنه که ارزشش داشته باشه. بوده بچه‌هایی که چندین بریج انجام دادن، چندین سواب انجام دادن، مثلا بر فرض مثال 300 400 500 دلار داده سواب کرده، آخر سر 40 50 دلار بهش ایردراپ رسیده. یعنی خیلی ارزشمند نخواهم بود بعضیاشون. ممکنه بعضیاشون خیلی ایردراپ خوبی به شما تعلق بگیره، اما واقعا بازم 50 50 خیلی نمیشه روشون حساب کرد. بیشتر وایسی روی ایردراپ های از نوع کالکت باشه، از نوع کالکت ها رو بریم مورد بررسی قرار بدید و
بتونین در واقع روش فعالیت داشته باشید. حالا یکی از اینایی که کانفرم شده هست و حالت کالکت داره، ما روش کلیک بکنیم. ببینید اینجا اومده کاملا توضیح داده که چه کارهایی باید شما انجام بدید، استپ بای استپ گاید، یعنی قشنگ راهنمایی کرده شما مرحله به مرحله باید چی کار بکنید. توضیحات کلی این پروژه هستش و از این قسمت سبز رنگ شما کلیم ایردراپ رو بزنید، یعنی شروع ایردراپ رو برای شما استارت میزنه و شما میتونی شروع بکنی اون ایردراپ رو مورد نظر رو مورد فعالیت قرار بدی. مثلا اینجا گفته get invite code که اینوایت کد شما این هستش، هر کسی رو بخواد اینوایت کنید با این کد میتونید اینوایت بکنید. بعد گفته connect your X account، یعنی شما روی این کلیک باید بکنید، مثل همون تسک هایی است که توی تپ تو ارن استایل ها هست. میتونید وارد شبکه در واقع میگه که من میخوام وصل بشم به اکانت ایکس شما، اکسپتش میکنید و پلتفرم ایکس شما متصل میشه به اونجا. ببینید اینجا تیک دومش هم خورد. اوکی. بعد میگه کانکت یور ایمیلشون رو میزنید، وصل میشید. بعد دوباره میگه به تلگرام ما متصل شد، آخر سر ساین اپ میشه که احتمالاً ازشون در نهایت از شما کیف پول خواهد خواست. اوکی، یعنی کل ایردراپ همینه، چیز خاصی نیست، نه قراره شما بازی انجام بدید نه قراره کاری بکنید، جز ایردراپ هایی است که فقط تسک داره. من دیگه ادامه‌شو بخوام انجام بدم ویدیو بسیار طولانی خواهد شد. خیلی ساده است، چیز خاصی نیست. در واقع این نوع ایردراپ هایی هستن که مربوط میشه به اون تسک هایی هست که تو تپ تو ارن استایل ها هست. یه قسمت تسک داره شبیه اونه، شما فقط توی پلتفرم های مختلف وصل میشید، ایمیلتون رو میدید، توی تلگرامشون عضو میشین، آخر سر ساین اپ میکنید، یه کیف پول بهشون میدید و نهایتا توی مدت زمان خاصی، توی تاریخ خاصی از اون ارز رو برای شما ایردراپ خواهد کرد. پس اینجوریه. شما فقط میتونید باید سعی بشه که فقط رو کانفرما فعالیت داشته باشید و اونایی که کالکت دارن بقیه رو سعی کنید که این کار رو نکنید، چون که گفتم 5-6 نوع ایردراپ اینجا هست و نیاز به سرمایه اولی هست، یا با ترید بکنی یا اینکه در واقع سواب بکنی یا باید بریج بکنی یا باید استیک بکنید. پس اونا نیاز به سرمایه اولیه داره و خیلی نمیشه روشون حساب کرد و ریسک بالایی داره. اما بریم برای سایت دوم که ببینیم به چه صورت هستش. خب سایت دوم سایت ایردراپ آلرت هستش که یه قسمتش کاملا رایگانه، یه قسمتش پولیه. یعنی این قسمت پولیشو بریم اول ببینیم که به چه صورت هستش. شما پکیج هایی رو میخرید و خود سایت به شما کمک میکنه توی زیر مجموعه گیری یا درآمدی که از روی زیر مجموعه ها به دست میاره رو میاد با شما سهیم میشه. ببینید اینجا پکیج هایی هست که خیلی هم گرونن، $300، $550، $1250. میتونید اینا رو خریداری بکنید. توضیح داده دیگه به شما به چه صورت خواهد انجام داد. مثلا لینک شما رو قرار میده تو سوشال میدیای خودش که بتونید زیر مجموعه بگیرید، یا اینجا گفته 10% دیسکانت داره آن لیستینگ پکیج و به این صورت. حالا ما این قسمت رو اصلا کار نداریم خیلی. بریم قسمت رایگانش. ببینید یا از این قسمت استارت بروسینگ میتونید شروع بکنید، یا از همینجا تا همین صفحه اول اومده کالکت کرده و دسته‌بندی کرده. گفته فیچر ایردراپ های ویژه، ایردراپ های جدید، ایردراپ هایی که بر اساس حوزه دیفای هستند که کاملا مشخصه. رو هر کدوم از اینا کلیک بکنید میتونید ایردراپش رو ببینید. اینجا اومده دسته‌بندی کرده بر اساس این که مثلا بر اساس اینکه چه قراره از این ایردراپ دریافت بکنید. ایردراپ هایی که به شما NFT میده، ایردراپ هایی که به شما کریپتو میده. ببینید اولینش رو همستر در واقع گفته، بعد جیمز هستش، گراس هستش، آلفا هستش، همینجوری میاد پایین. تمام ایردراپ هایی که اینجا پیکسل ورس هستش که ما خودمون معرفیش کردیم. اینجا شو مور ویز تو ارن کریپتو رو بزنید، تمام اینا رو به شما نشون خواهد داد. پس هر کدوم از اینا رو میتونید در واقع روش کلیک بکنید و ببینید به چه صورت. حالا جلوتر روی یکی از اینا کلیک میکنیم. اینجا هم کریپتو ریسورس هست، اومده پروژه هایی که به صورت بلاکچین بریج هستن یا کریپتو کازینو هستن، حوزه گیمین هستن، استیکینگ که بحثش شد هستش، دکسا رو معرفی کرده، کریپتو والت ها رو معرفی کرده. بیشتر حالت اطلاعات عمومی هستش که برید ببینید مثلا توش چه خبره و چه اتفاقاتی توش داره میفته و چه امکاناتی میتونید ازشون دریافت بکنید. اینجا هم که قسمت آخرین خبر هستش. اما قسمت بروسینگش یه مقدار پیشرفته تر میتونید سرچ بکنید و
آن چیزی که شما مد نظرت هست رو میتونی اینجا پیدا کنی. مثلا اینجا اومده یه سری در واقع فیلترها قرار داده، گفته آقا KYC میخواد یا نه. KYC یعنی اعراض هویت، که ما میگیم نمیخواد. استاتوسش چی باشه؟ اوپن کلوز. اوپن باشه یعنی هنوز بشه روش کار کرد. کاتگوریش چی باشه؟ این کریپتو معمولا بهتر هستش که بتونی کریپتو بگیری. تو چه بلاک چینی باشه؟ این که دیگه اخیراً دیگه بلاک چین تون خیلی زیاد شده دیگه. ما میذاریم روی تون و سورت بای نیوست فرست بزنیم، از جدیدترین بیاد چیز کنه. سرچ میکنیم ببینید که آقا توی تون چه چیزایی الان اومده. ببینید استونفای هست، گیم هست، تونک هست، همستر رو داره نشون میده، آلفا، پیکسل فرست، کاتیزن و جیمز. این سایت خوبیه و داره خیلی قشنگ ایردراپ هایی که الان رو شبکه تون اومده و ارزشمندم هست داره در موردش صحبت میکنه و نشون میده بهتون. حالا بخوایم روی یکی از اینا کلیک بکنیم ببینیم داخلش چه خبر هستش. همین همستر رو کلیک بکنیم که اصلا همه میشناسیمش، ببینیم داخلش به چه صورت هستش. ببینید تمام توضیحاتی که لازمه در مورد این پروژه کامل توضیح داده. About Hamster Combat هستش، سایتشو گذاشته، مراحلی که شما قراره چیکار بکنید هست. گفته که لانچش بکنید روی تلگرام بوت، تون والتتون رو نصب بکنید و دوستانشون رو دعوت بکنید و خبرهایی که اینجا هست وجود داره، به چه صورت هست و شما به چه صورت میتونید در واقع دریافت بکنید رو اینجا برای شما توضیح داده. حالا بخوایم روی یکی دیگه کلیک بکنیم مثل همین پیکسل تب که ما هم داخل چنلمون معرفیش کردیم. اینجا نوشته اکتیو، بلاک چینش رو داره نشون میده و وبسایتش رو میتونید ببینید، وایت پیپرش حتی میتونید ببینید که اصلا ببینید داستانش چیه، چیکار میخواد بکنه، اهدافش چیه و اینجا هم توضیح داده که استپ به استپ گاید پیکسل تپ پای پیکسل ورس ایردراپ کامل توضیح داده، راهنمایی کرده که چیکار بکنید و چیکار نکنید که ما اصلا کامل این ایردراپ رو توضیح دادیم. پس شما به همین راحتی با فیلتر کردن ایردراپ ها میتونید اونها رو دسته‌بندی بکنید و حالا یکی دوست داره توی یک بلاک چین دیگه، توی یک شبکه دیگه بچرخه، مثلا بگیم روی آربیتروم مثلا چه خبره، فقط آربیتروم ها رو به من بده و تمام اونایی که رو آربیتروم اومدن رو داره اینجا به شما نشون میده. ایردراپ هایی که هست داره به شما نشون میده. مختلف دیگه رو هر مثلا بذاریمش رو سولانا بذاریم ببینید چه ایردراپ های الان فعال هستش به شما داره نشون میده. استاتوسش هم بذاریم رو اوپن که اکتیوا رو به شما نشون بده. دارید میبینید ایردراپ هایی که توی سولانا هست اومده و شما میتونید روشون کلیک بکنید و ازشون استفاده بکنید. خب دوستان عزیزم، سعی کردم به زبان بسیار ساده این سایت ها رو مورد بررسی قرار بدیم، مخصوصا سایت airdrop.io که توسط آقای ایلان ماسک در واقع اومده معرفی شده. هرچند که این توییتی که زد بعد چند روز پاکش کرد، حالا به هر دلیلی نمیدونم، کلا آقای ایلان ماسک توی در واقع پلتفرم ایکس یا همون توییتر قدیم از این کارا خیلی زیاد میکنه. من بعداً مجددا رفتم این توییت رو بخوام پیدا بکنم، اصلا این توییت رو پیدا نکردم. خلاصه اینکه ما سعی کردیم به زبان ساده ایردراپ هایی که توی این سایت معرفی میشه و به چه صورت میتونید پیداشون بکنید و شناساییشون بکنید و براتون توضیح بدیم. امیدواریم که براتون مفید واقع شده باشه. نقطه نظری دارید، منبع خاصی دارید برای شناسایی ایردراپ ها، هرچند که من در آینده 100% منابع بسیار بسیار ارزشمندی در مورد ایردراپ ها به شما ارائه خواهم داد. این سایت رو صرفا چون آقای ایلان ماسک معرفی کرده بود دوست داشتیم مورد بررسی قرار بدیم، اما منابع خیلی بهتر از اینا هم وجود داره که در آینده 100% بهش میپردازیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. نقطه نظر خاصی اگه دارید حتما کامنت بفرمایید. اگه سوالی ابهامی در مورد ایردراپ ها دارید میتونید بپرسید تو کامنت ها، حتما در اولین فرصت جوابگو خواهم بود. روز خوش.